excited because most people we hear about things when it's $40 a share or یه چیزی که خیلی هیجان دارم که با بقیه شیر بکنم اینه که معمولا ما اخبار رو وقتی که خیلی نه اینکه خیلی دیر شده ولی مثلا سهام شاید $40 اون موقع میشنم. I can't wait to cut this camera off because میگه من نمیتونم حوصله‌ام نمیرسه این برنامه رو تمومش کنم و بعد بشینم با تو صحبت بکنم راجع به اون سرمایه‌گذاری. We hear about things, you know, early but late. میگه ما مسائل رو میشنویم، اولش هم میشنویم ولی بازم اون اول دیره. Now it's an opportunity for us, you know, and you know, minority communities because الان وقت ماست که از این فرصت استفاده کنیم، خصوصا اقلیت‌ها. I want to make sure that, you know, of course we're going to attract money from all over the world. البته که از همه جهان پول جمع آوری می‌کنیم. But to me, being a minority, ولی من به عنوان یک اقلیت and I know and this statistic may be wrong. این آماری که می‌خوام بهتون بدم شاید اشتباه باشه ولی but I read something again I think I read it correctly if I remember correctly. یه چیزی خوندم و اگر درست به خاطر بیارم correctly that between only 4 to 6% of minorities are involved in investing. که بین 4 تا 6% از اقلیت‌ها توی سرمایه‌گذاری‌ها در واقع شرکت می‌کنن. In any of the markets. تو هر مارکتی. And the majority of it is through their own 401ks on their job. و بقیه 401k میشه قرارداد بازنشستگی که یه نفری میره کارمنده مثلا یه بخش از درآمدش رو میگیره دولت و وقتی که بازنشسته شد بهش میده. Now it's getting better because of individuals like yourself and شاید داره بهتر میشه به خاطر کسانی مثل تو که دارید این پادکست ها رو پخش میکنید، افراد رو تشویق میکنید به اینکه اوکی کار دیگه هم بکنید، بیزنسمن بشید، بیزنس وومن بشید. We got Wall Street Trapper who اسم افراد دیگه هم داره میبره، اونا هم مثل این دیوید در واقع این کارا رو میکنن. Who I love what he's doing, him 500 and Marcus Barney, you know, and you know, Nehemiah Day, all these guys are letting people know what's out there. که افراد رو آگاه میکنن که چه موقعیتایی اون بیرون هست. And educating another generation. و یک نسلی دارن آموزش میدن. But my parents, 4 to 6%. My parents, they are in awe. الان والدین من میگه تو همه هستن. Because I set up accounts for them. بخاطر اینکه من براشون اکانت باز کردم. And you know, they've been on scholarship now. I call it scholarship for 21 years. میگه اونا در واقع توی بورسیه من بودن تو این 21 سال. میگه اسمشو گذاشتم بورسیه. بخاطر اینکه در واقع حالا دیگه خودتون متوجه میشید چون اونا رو از در بازنشستشون کرده و چه اکانت‌های حساب اینوست براشون گذاشته و میگه که اینا بورس منن. 21 ساله که بورس منن. I love it. So, but they are in awe of what the numbers can be when they can actually see it. For sure. And so they're like, we didn't get. They're educated. They both got minimum 1 master's degree. Mm-hmm. I think both of them have 2 master's degrees. Right. علیرغم اینکه هر کدوم 2 تا فوق لیسانس دارن توی رشته‌های خودشون و آدمای تحصیل کرده یعنی ولی میگن که ما هیچ وقت همچین آموزش‌هایی رو توی آموزشایی که دیدیم ندیدیم که چجوری سرمایه‌گذاری کنیم، چجوری پول در بیاریم. In their fields, but they were never taught about investing and growing their money. They were taught about working for 30 years and then retiring and get a pension. به اونها آموزش داده بودن که 30 سال کار کن و بازنشسته شو و بازنشستگی بگیر. ولی به اونها نگفته بودن چجوری سرمایه‌گذاری کن و چجوری پولت رو رشد بده. And that's okay, but in my opinion, based upon what I see right now, میگه اوکیه ها، نمیخوام زدم اعتراض کنم بهش که این شکلیه ولی با توجه به نگاه من به امروز دنیا و جایی که دنیا داره میره in finance and where the world is going and people are living a little longer, that will not be enough. اینکه آدما بیشتر دارن عمر میکنن، اینکه دنیا داره کجا میره، اتفاقاتی که دارم میبینم این کافی نیست. اینکه فقط 30 سال کار کنن و بازنشسته بشن و حقوق بازنشستگی داشته باشن این کافی نیست. And the philosophy is backwards because این فلسفه عقب‌گرد کرده، یعنی به سمت عقب داره آدما رو میبره. You mean to tell me the philosophy is I worked 30 years. میگه یعنی در واقع چیزی که اونا میگن، فلسفه‌ای که اونا دارن اینه و به من بگو که واقعا تو جدی هستی وقتی اینو میگی. مخاطب اونا رو قرار میده که مثلا دولت‌ها و اینها. تو به من میگی که 30 سال کار کن. I retire and I have to now live on less money.
بعد بازنشسته شم و بعد کمتر از چیزی که تا امروز ماهیانه درآمد داشته باشم به عنوان حقوق بازنشستگی of what already wasn't enough. Right. چیزی که تا امروز هم کافیم نبوده، مثلا 30 سال کار کردم کافی نبوده برای زندگی، حالا به من میگی بازنشسته شو و با پولی کمتر از اون برو جلو و این فلسفه رو تو میخوای مثلا تو کت من کنی اینجوری. So now what do I do? And that's why you see people that are, let's say, want to go to work, but you see people doing jobs at a certain age that they و دلیل اینکه شما آدمایی رو میبینید که سنشون رفته بالا ولی مشغول کارن هنوز، جدا از اون آدمایی که دوست دارن کار کنن ولی خیلی مجبورن و این دلیل این فلسفه غلط هست، چون فلسفه مشکل داره اون آدم مجبور هنوز کار بکنه. they probably don't want to do or shouldn't be doing, but they have to. اونها نباید کار بکنن به دلیل مسئله سلامتیشون، هر چیزی اصلا نمیخوان کار کنن ولی مجبورن هنوز کار بکنن چون نمیتونن شکم خودشون سیر کنن. Which lets you know the system is broken. و این در واقع به شما ثابت میکنه که این سیستمی که اونجا بیرونه هست شکست خورده است. Because majority of the time I would assume that those people have children. من این شکلی نگاش میکنم که اون آدما قطعا بچه دارن. So you mean to tell me that and some of those children went to college maybe. And از اون بچه‌ها مدرسه میرن یا کالج میرن. and if they didn't, they got a job. Hopefully by now they're doing something with their life. و اگر نرفتن کالج حتما شغلی دارن که امیدوارم که شغلی داشته باشن که بتونن زندگیشون رو بگذرونن، یعنی این شکلی. You mean to tell me that if you got one, it's even worse if you got two or more children that they can't afford to bring their parents home from work. میگه که در واقع واقعا منظورت هم اینه که اون آدمایی که الان مثلا بچه‌هاشون خودشون که این شکلی هن با پول کم، بچه‌هاشون هم که خب مثلا اگر سراغ کارم برن که نمیتونن به کمک پدر مادرشون بیان چون پولا کافی نیست، برای هیچ کدوم کافی نیست. After education, they're working themselves. بعد از اینکه تحصیلات کردن، رفتن زندگیشون رو گذاشتن، تحصیلات خودشون رو بردن بالا. That they can't afford to take mom and dad out of the workforce and let them enjoy life. و تو به من میگی که اون بچه‌ها حتی تو این شرایط از این تحصیلشون تموم شده به خرجشون شده یه کاری هم گرفتن، تو راحتی با اینکه حتی اونا نتونن پدر مادرشون رو بازنشست کنن که اونا از زندگیشون بتونن لذت ببرن؟ پس کی؟ After all they did for us. وقتی اون همه سال برای ما کار کردن و زحمت کشیدن، هنوزم یعنی بعد این شکلی بره جلو. Like that's an emotional subject for me. Like my برای من یک بحث احساسیه، رو احساسم در واقع فشار میاره. parents, I didn't want for anything growing up. They took care of me. The driving force of me getting started in business was that. میگه برای منی که داشتم بزرگ میشدم و پدر مادرم دیدم چه جوری اونها تو زندگیشون کمک کردن فلان، بزرگترین نیروی جلو برنده من این بود که سریعتر اینا رو بازنشستشون کنم. Was that? That's Like, crazy. Yeah, like, it's just they broken, raised 3 kids and those 3 kids can't retire. Especially like it's میگه آره دیوید میگه فکر کن 3 تا بچه داشته باشه خانواده، 3 تا بچه رو هم نتونن پدر مادر رو بازنشست کنن. میگه واقعا غمناک. one parent. You know what I mean? خصوصا اگر یکی از والدین زنده باشه. Yeah, man. And that would like and it's even worse when they know they shouldn't be working. Health. میگه که شرط خیلی سنگین‌تر و بدتره وقتی که فکر کن بچه‌ها بدونن که پدر مادرشون نباید کار کنن، مثلا مسئله سلامتی اگه داشته باشه. Reasons, you know, some of the things you see they on their feet all day, you know, unless they want to, that's one thing. But bro, اگه واقعا بخوان کار کنن اوکی اون یه مسئله دیگه است. man, it's like, man, and I think about it, man, you walk into a store or something and you see somebody like, man, you know, if I didn't make certain decisions, that could possibly be my parents. یه از وقتا توی مغازه میرم، توی جایی میرم و این افرادو میبینم و به خودم میگم پسر اگر من یه سری تصمیمات رو تو جاهای مختلف زندگیم نگرفته بودم این الان شرایط پدر مادر من میتونست باشه. You know, I like buying my parents new cars or getting them new cars every 3 years. They like to lease them because they can get a new one every 3 years. Right. My dad's it's his turn now. You know, so it's like I like stuff like that. Vacation, you know, I like being able to do things like that, but it's because of decisions I made. اگر پدر مادر من الان ماشین خوب سوار میشن، میرن مثلا وکیشن، هالیدی میرن، چی میگن، در واقع تعطیلات میرن و لذت میبرن به خاطر تصمیماتی که من زمان گرفتم. And as I was sharing earlier, now there's no excuse for that because
The information is there. If they, و الان همونطور که قبلا هم گفتم هیچ کی نمیتونه بهونه داشته باشه که این کارو نکنه واسه پدر مادرش، بخاطر اینکه یه عالمه اطلاعات اون بیرون است. چطور تو میتونی درآمد بالایی تو زندگی کسب نکنی وقتی که اینقدر اطلاعات اون بیرون است؟ they just watch your podcast. اونا فقط مثلا فرض کن میتونن برن پادکست تو رو دیوید در واقع ببینن و خیلی چیزا یاد بگیرن و برن میلیونر شن. The library of what you put together. اون کتابخونه از اطلاعات که تو کنار هم گذاشتی. And there's some other people out there and the information they put together, you know, earn your leisure. If you watch these things, افراد دیگه هم مثلا که این کارو کردن، اطلاعات رو گرد هم آوردن که به افراد بتونه کمک کنه اونها بتونن رشد کنن و بتونن واقعا لذت رو تو زندگیشون بیارن. and don't just watch them, study them. And فقط هم نبینید، مطالعهش کنید. جیم ران هم اینو میگه. study them. یعنی حالا توضیح خوردش میکنه و میگه مثلا یه صفحه کتابو فقط خوندن فایده نداره. باید خط به خطش رو بررسی کنید، آنالیز کنید، حفظش کنید، فکر کنید این شکلی. break them down and ask questions and get in the room or different places. There's no excuse anymore. Hey, I be trying to tell Joe that, man. و یه شوخی دیگه میکنه، میگه یه جو یکی دیگه هست که داره فیلم برداری میکنه، میگه من این حرفا رو باید به جو بگم. جو بشنو مثلا. I'm on it. من میگه منم هستم، با منم اوکی. There's no excuse, man. Mike, man, میگه که واقعا تو این دور زمانه دیگه کسی نباید بهونه داشته باشه برای اینکه میلیونر نباشه. ختم کلام. I have a bunch more questions. I really want to get into like how you started your venture capitalist, and also I got offered $1 million for an equity stake in my podcast. So that's why I asked. Like, Yeah. I didn't take it, but as a venture capitalist, never mind because. اینجا یه موضوع جدیدی رو میخواد باز کنه ولی چون زمان زیادی میبره منصرف میشه و میگه که به من گفتن که توی این پادکست هایی که تو داری به عنوان شرکت دیوید، اسم فامیلیش یادم نیست، داری خدمتتون عرض کنم که $1 میلیون ما میخوایم تو این سرمایه‌گذاری بکنیم. اینا که من قبول نکردم و وارد بحث شد و ولش کنین، حالا صحبت نمی‌کنیم. I'm gonna start asking questions and this podcast is gonna be 3 hours. We're definitely gonna have to do a part 2. Yeah. I tell you this, you know, a simple answer, venture capital, I got into it. میگه که چون می‌خواست راجع به ونچر کپیتال در ماکسیم بپرسه و گفت حتما یه جلسه دومی باید داشته باشیم و ماکسیم ادامه داد که راجع به ونچر کپیتال بهت بگم این نکته رو که by investing in different startup ideas of friends that I had great ideas. You want to invest in a podcast? You want to be a business? و میگه که من یه سری ایده های خوبی دوستای نزدیک خودم داشتن، من تو اونا سرمایه گذاری کردم و حالا اینجا دوباره دیوید صحبتاشو قطع میکنم، میگه تو توی پادکست منم سرمایه گذاری میکنی؟ We can discuss it, for sure. با هم حرف میزنیم راجع بهش، چرا که نه؟ For sure. I know we can do some magic together. But I tell you, I mean, you know, that's how it started. But then میگه اینجوری شروع شد تجربه ونچر کپیتال من. what happens is you when you start doing that, sometimes it works well, sometimes it doesn't. For sure. And then you have to get more structure to it. میگه این شکلی شروع کردیم و بعد کم کم اوکی بعضی وقتا جواب میداد، بعضی وقتا جواب نمیداد، ولی کم کم باید بهش سیستم بدی، بهش ساختار بدی و بعد بری مجوزا رو بگیری، بیشتر مجوز بگیری دوباره فلان. در واقع شروع ونچر کپیتالش رو برای این توضیح میده چجوری این کارو کرد. And more legalities involved and you form the right entity to be able to do it the right way. So تو باید در واقع چارچوب درست رو ایجاد بکنی، مثلا قانونش رو رعایت بکنی، مجوزا رو بگیری تا بتونی به بهترین شکل ممکن اون کار درست انجام بدی. that's basically how I did it. You know, این شکلی که من شروع کردم انجامش دادم. But you wouldn't invest in a company less than 7 figures? تو کمتر از یه عدد 7 رقمی $1 میلیون توی شرکت سرمایه‌گذاری نمی‌کنی؟ Or it just has to be an idea that you think is going to be something amazing. yeah, it has to be big. میگه که یا اینکه ایده باید مهم باشه، ایده باید بزرگ باشه. مایک میگه آره ایده باید بزرگ باشه. Yeah, because everything I do now has to be lifestyle friendly. Yeah. یه جمله اینجا میگه خیلی جالبه. میگه هر کاری که امروز زندگی من انجام میدم باید لایف استایل فرندلی باشه. یعنی با لایف استایل من، با جایگاه من، با ویژن من، با اون کسی که هستم بخونه. این حرف خیلی بزرگ و قشنگه به نظر من. و میگه اگه تو ایده بخوام سرمایه‌گذاری بکنم باید با لایف استایل امروز من بخونه. I don't want to do anything that's gonna, you know, require a bunch of time for little return. Like, you know, unless it's a friend, you know, like I believe in the idea. میگه که نمیخوام زمان و انرژی زیادی توی چیزی بذارم که ارزش خاصی هم نداشته باشه و اصلا اون چیزی که من میخوام نباشه و اینا. میگه مگه دوستی باشه که ایده خیلی خوبی داشته باشه. And let me, there's a caveat to that. Okay.
میگه نکته که اینجا وجود داره و به عنوان یک هشدار میخوام بگم اینه. I don't let friends borrow money میگه من به دوستای خودم هیچ کدوم پول قرض نمیدم. ever. I used هرگز. قبلا این کارو میکردم ولی دیگه نه. to, but there's only 3 results that come from it. متوجه شدم 3 تا اتفاق در نتیجه پول قرض دادن به دوست اتفاق میفته. 1, you lose your money. 2, you lose your friend. Or 3, both happens. اتفاق اول اینه که دوست از دست میدی. اتفاق دوم اینه که پول تو از دست میدی. حالا اولی اونو گفت، دومی اینو گفت. اتفاق سوم اینه که جفتشون از دست میدی. Yeah. And then there's a scripture somewhere that the و میگه به هر حال به این دلیل که یکی از این 3 تا اتفاق حتما میفته، من به هیچ وجه پول قرض نمیدم به دوستان. the borrower becomes a slave to the lender. و میگه یک جمله وجود داره که میگه کسی که پول قرض میکنه برده و بنده اون آدمی میشه که پول قرض داده. I don't want my friends to be slaves. You know? من نمیخوام دوستان برده و بنده من بشن. And so, you know, I don't do it. They don't want to buy certain things And around you. And here's the thing, though. This is a whole nother subject. Like friends of mine, clients, pro athletes, other clients. It's like, you know, and I did this too. You know, you feel a certain obligation to people who, family and things of that nature. Of course, you help your family out, but there has to be a budget for that. You do things. دیگه البته سری افراد دورتون هستن مثل خانواده‌تون که خب تو به اونها یه سری کمک‌هایی می‌کنی و قطعاً برای اون باید یک بودجه‌ای رو گذاشته باشی کنار، یه بودجه‌ای باشه اونجا. Like that, but you have to learn the power of saying no. ولی باید یاد بگیری تا نبگی. And some of my clients, I'm the no gatekeeper for them. بعضی از مشتریای من هستن که من کسی هم که اون درب نو رو من نگه می‌دارم. من در واقع جایی که نباید باشه من نه رو میگم، نمیذارم حتی کسی دیگه‌ای بخواد. مثلا من جای اونا هم نمیگم. I have no problem saying no because when you don't say no, the bleeding doesn't stop. میگم مشکلی با نگفتن ندارم. وقتی که شما نگید خون ریزی قطع نمیشه. And it just doesn't. And trust me from example. و به من اطمینان کنید از همه مثال‌هایی که تو زندگیم دیدم. I'm telling you, if you want to be remembered, borrow money. اگر میخوای آدما تو رو به خاطر بسپرن، پول قرض بگیر. If you want to be forgotten, loan it. اگر میخوای فراموش بشی، قرض بده. Seriously. And it's nothing wrong because you can't tell them a lie and say I don't have it. نمیتونی بهشون دروغ بگی که نه ندارم در حالی که داری. They know you're lying. So it's easy to say no. برای من خیلی راحته میگی نه نمیدم. No, I'm not going to do it. Right. I'm not going to do it. Well, why not? Because خب چرا پول قرض نمیدی؟ اگه بپرسن میگم که I know how these situations turn out. من میدونم که آخر این موقعیت‌ها چی میشه، آخر این شرایط این شکلی چی میشه. Unless there's a clear defined plan on how this is going to come back to me. مگر اینکه یک پلن خیلی روشن و مشخص و تضمینی در رابطه با برگشت این پول وجود داشته باشه و بر مبنای درآمد اونجا، نه بر مبنای اگر این اومد، اگر اون وامو گرفتم، اگر این شد، نه بر مبنا نه. اون موقع است که میتونم حالا شاید کمک. Then the answer is no. So where is the plan? Now, if there's a plan that we can calculate on based on income, not ifcom, then let's talk. But other than that, the answer is no. Not because I don't love you, but because I do love you. میگه به خاطر نیست که دوستت ندارم که پول بهت قرض نمیدم، به خاطر اینکه واقعا دوستت دارم که و به این دلیل بهت پول قرض نمیدم. And I want to keep our relationship. میخوام رابطه‌مون رو نگه دارم. And if you don't want to keep the relationship now because I said no, و اگه به خاطر اینکه من گفتم نه نمیخوای این رابطه رو با من نگه داری، اون موقع منم بعد این رابطه رو یه بار دیگه بهش فکر کنم. then I need to reevaluate the relationship anyway. That's a fact. But let me talk to you about some of the things that I do that can possibly help you. ولی بذار در رابطه با بعضی از کارها و بیزنس‌هایی که من انجام میدم با تو صحبت کنم. شاید بعضی از این کارا رو تو بری انجام بدی، تو هم وضعیت خوب بشه، بتونی پول به دست بیاری. Generate what you need. Yeah. But the answer is no. And it's not because I don't like to or don't want to. I just know how it ends. Yeah. این به خاطر اینکه نمیخوام یا نمیتونم یا ندارم، اینا نیست. باید اینکه میدونم آخرش چی میشه. One of those three things. So that's a whole nother podcast. Mike, you just free me up. این یه پادکست دیگه میتونه باشه. Look, Mike, I appreciate you, man. I have to do a quick commercial, but then I'm gonna have you close this out with something strong. But میگه من باید یک پیام تبلیغاتی دیگه داشته باشم و بعد برنامه اتمام این جلسه رو با هم داشته باشیم، قسمت پایانی. I got one question before we get there.
where do you see yourself in the next 5 to 10 years? Because I want سوالی که قبل از اینکه برم سراغ کامرشال اینه که تو 5 تا 10 سال آینده خودتو کجا می‌بینی؟ to be able to watch this 5 to 10 years from today. Yeah. به خاطر اینکه میخوام 5 تا 10 سال آینده یه بار دیگه اینو بیام ببینم این برنامه رو And say, yo, Mike said he was going to be a billionaire و بگم که مایک گفتش که من بیلیونر میشم 5 years ago. Yeah. And 5 سال پیش here we are. So و الان شده راست گفت یا شد. what do you say? حالا به من بگو چی میگی 5 سال تا 10 سال آینده تو کجایی؟ You know, prayerfully, با دعا healthy, سلامت happy. شاد I want the people around me the same. And then, of course, و افرادی که دور و برم هستن میخوام همین شکلی باشن. you know, it's all about, of course, that goal is to be a billionaire, البته که هدف بیلیونر شدن و میلیاردر شدنه but it's still what has to happen in me ولی نکته مهم اینه که اون اتفاقی که باید درون من بیفته تا or the changes that have to happen in me. یا تغییراتی که درون من باید اتفاق بیفته تا But Want you that to want happen? 5 to 10, like 5 to 10 years? Correct, You think it'll happen correct. now? But what I really want to happen تا اون اتفاق بیفته. اما چیزی که واقعا میخوام اتفاق بیفته اینه که is several hundred millionaires میخوام چند صد تا میلیونر دور و بر من ایجاد بشه to come from what I put together. از چیزی که من کنار هم گذاشتم ایجاد بشه. به نظرم با گزارشی هم که امروز عذر میخوام از کسانی که اینو وسط این ترجمه میگم ولی با گزارشی که امروز از برنامه اومگا دیدم برنامه‌ای که دارن و هدفی که دارن خیلی هولوش برنامه اومگا هست و اینکه میگه 700 800 نفر میلیونر از بغل کاری که من انجام میدم ایجاد بشه در واقع با تجربه اشاراتی هم که به 7 8 تا میلیونر کلمبیا کرد در واقع تو ذهنش احتمالاً این باشه. My team, I don't say my میگه من نه ولی تیممون کنار هم این کارو بکنیم. team and I put together because I can't do it by myself. من که تنها من نمیتونم این کار انجام بدم. I can't. Every person who has that B title, unless they inherited it, میگه هر کسی که اون پیشوند بی منظورش بیلیونری رو کنار اسمش داره مگر اینکه بهش ارث رسیده باشه غیر از اون didn't do it by themselves. خودشون تنها نمیتونن انجام داده باشن. They got people around them, اونها آدمایی دارن کنارشون که با هم دیگه در قالب یک تیم انجام دادن. and I believe in the people around me coming up with me و من اعتقاد و باورم اینه که آدمایی هم که کنارم هستن با خودم بیان بالا. because they all play an integral, valuable part. بخاطر اینکه همه اونا دارن نقش دارن تو این قضیه. So And these are all the people in the group chat. these are people in the group و این آدمایی که میگیم آدمایی که تو اون گروپ چت هستن که قرار مثلا منم بیام chat. People I talk to on a daily basis. Yeah. هر روز با هم صحبت میکنیم اونجا در واقع. I love it. Yeah. All right, cool. Look, y'all heard it. Listen, I got to tell y'all about this organization. Mike, I don't know if you know about it, but اوکی اینجا پیامش رو شروع میکنه و میگه راجب این سازمانی که در واقع کنار هم گذاشته خودش دیوید باید بگم که the morning meetup. Have you heard about it? The Morning Meetup در واقع جلسه صبحونه جلسه صبحگاهی. I've heard about it. Yeah. میگه آره شنیدم در رابطه باشه. The morning meetup is amazing. So it's themorningmeetup.com. It's the only organization that gathers every single day for the uplifting and betterment of entrepreneurs. میگه هر روز صبح یه سری صحبت‌های برای بالا بردن از سطح کارآفرینا انجام میده. So we literally, right now, it's like between 450 and 500 people on a call. الان 400 نفر تو هر جلسه زوم حضور پیدا میکنن. امروز من تو اون جلسه بودم حدود 250 نفر بودیم و دلیلش هم تعطیلات الان هست. Every single morning. And I'm coaching, I'm teaching. So we'll have a میگه من اونجا کوچ میکنم و آموزش میدم. theme for the month. یک پیش زمینه رو برای ماه داریم، یک عنوانی رو برای ماه داریم. Like this theme is dream big. Okay. مثلا این ماه بزرگتر فکر کنید، بزرگتر رویا داشته باشید. Or thinking bigger. And every day in the month supports the theme of the month. Okay. و هر روز ما اون موضوع ماهیانه رو در واقع حمایت می‌کنیم. راجع به اون صحبت Right, so it might be a topic on how to think strategically or whatever. And we're also reading a book together. We're reading ما اونجا کتاب می‌خونیم دور هم. Who Not How right now. This year we've read 10 books so far.
اسم کتابی رو که خوندن Who Not How فلان گفت و بعد گفت تا الان امسال 10 تا کتاب خوندیم Or Wow. as a community. Wow. به عنوان یک خانواده کنار هم دیگه. And I literally read 0 books last year. و من باید بگم که پارسال تو همین زمان من هیچ کتابی نخوندم. So we got all of this in our group. So go to themorningmeetup.com. Will you come speak on the call one day? Let me know. Let me know. It is. میگه که در واقع و به مایک میگه که ممکنه یه روز بیایی تو این جلسه همون صحبت بکنه. اونم میگه آره خبرم کن حتما. Hey, you could join for $1. Yeah. You try for $1 for 7 days. See if you like it. If you don't, you can leave. If you want to stay, it's $79 a month after that. So هفته اول روزی $1 از ماه بعد ماهی $80 $79 $80 میتونید بدید و در واقع بمونید. Man, that's Mike powerful, Sims, bro. man. Yes, That's sir. powerful, man. مایک سیمز میگه فوق العاده قدرتمند این کاری که دارید میکنید. Powerful. And a piece of advice I would give to everybody too. I read a ton of books. میگه من صدها کتاب خوندم. I used to a goal would be like 2 books a month. هدفم همیشه قبلا این بود که 2 تا کتاب در ماه بخونم. And then I thought about it. I said, okay, how can I get this mindset to transfer to other people? میگه و بعد به این نکته رسیدم که چجوری من میتونم این ذهنیت رو بهش برسم که بتونم اینا رو انتقال بدم به بقیه. And I said, because most people are not going to read 2 books a month. به خاطر اینکه خیلی از آدم‌ها 2 تا کتاب در روز نمیخونن. ببین اونا نخواهند خون، من چجوری میتونم اونایی که خوندم انتقال بدم. And I said, all right, so what I've done is I pick 5 books, okay, that had the most impact on my life. من این 5 کتابی که تو زندگی من بیشترین تاثیر داشت انتخاب کردم. And I tell people to read those 5 books به آدم‌ها میگم که اون 5 تا کتابو بخونن and study و مطالعهش کنن و مطالعه منظورم اینه که وقت زیادی روش بذارن نه فقط بخونن. and dissect those تحلیلش کنن. 5 books. And then the last part is master the concepts. و بعد آخرین قسمت اینه که مفاهیم اون کتاب رو مستر بشن، استادش بشن. In those 5. Because you can read 200 and not master any concept. برای اینکه ممکنه شما 200 تا کتاب بخونید و هیچ مطلبی رو اونجا استادش نشید و اصلا نتونید هیچ کاری بکنید. And put them into action and you just call words. Really, that's all you've done. و تنها کاری که شما در نتیجه خوندن 200 کتاب کردید اینه که کلمات رو صدا زدید. You call words. یعنی مثلا وقتی دارید کتاب میخونید کلمات همینجوری گفتید، همین کاری دیگه نکردید. You have not mastered the concept. You have not اگر شما استاد اون مفاهیم نشید عملاً هیچ. put them into action. اگر اونا رو تو عمل نندازید عملاً هیچ. So 5 books that I read, I master the concepts in them. One of them is a John Maxwell book. I joke with John. در واقع میگه که من خودم این کتاب رو مستر شدم، استادش شدم، مفاهیمش رو. یکی از اون کتاب مال جان سی مکسول هست که یه وقتایی با جان سی مکسول من شوخی میکنم. دیگه حرفشو قطع کرد اینجا. You know my next question. سوال بعدیمو میدونی دیگه نه؟ What are the 5 books? 5 تا کتاب چیه؟ Think and Grow Rich. Think and Grow Rich که از ناپلئون هیل هست، همه میدونید. بیاندیشید و ثروتمند شوید. Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad از رابرت کیوساکی، در واقع پدر فقیر پدر ثروتمند. How to Win Friends and Influence People. How to win friends and influence people. چجوری در واقع افراد دیگر رو تحت تاثیر قرار بدیم، چجوری دوستانی به دست بیاریم. حالا به فارسی کم سخت ترجمهش. Read that one. دیوید میگه من اینم خوندم. The 21 Irrefutable Laws of Leadership. 21 Irrefutable Laws of Leadership 21 قانون در واقع لیدرشپ از جان سی مکسول. Maxwell. It changed. That book is responsible for $100 million. گفت این کتابو پس خوندی، کتاب مثلا خوبیه فلان. اون کتاب تو زندگی من $100 میلیون برام آورده داشته. $100 میلیون. Easily. خیلی ساده و راحت. All right, Joe, that's the next book. $100 million. به جو میگه که کتاب بعدی که میخوایم توی در واقع جلسات خودمون بخونیم اینه. On the morning meetup. $100 million. Yeah. And the last book is the title is sometimes I lose, sometimes I learn. Sometimes I lose, sometimes I learn. بعض وقتا من میبازم، بعض وقتا من یاد میگیرم. در واقع اسم کتاب بعدی هست. That's the name of the book. Yeah, John Maxwell too. اینم مال جان سی مکسول. John Maxwell, that's your man? John Maxwell. میگه با جان سی مکسول یه جورایی انگار
با حمید خیلی باش حال میکنی اینا؟ Well, because it's leadership and everything rises and falls on leadership. میگه که به هر حال جانسون مکسول توی لیدرشپ هست و لیدرشپ جاییه که همه رشد و بالا پایینات توی لیدرشپ اتفاق میفته. You know him? Oh yeah, I know میگه میشناسیش؟ John. Yeah. میگه آره من جانو میشناسم، با هم جلسات زیادی رو برگزار کردیم. Yeah, we've done some events together. What's that? Oh. We've done some events together. Yeah. Oh, wow. But there's one concept in John's book that says it changed the game for me. یکی از مفاهیمی که تو کتاب جان هست، جان اسمکسل، و بازی رو برای من عوض کرد اینه که It says the people look for the leader. آدما دنبال لیدر میگردن. Excuse me, I'm نه ببخشید. saying it backwards. The leader creates the vision. لیدرها ویژن رو خلق میکنن. And then he finds or attracts the people. و بعد تو اون ویژن پیدا میکنن چی آدما رو میتونه جذب بکنه. The people find the leader. آدما اون لیدر رو پیدا میکنن. And then they buy into whatever his or her vision is. و بعد در واقع قدم میذارن در راه اون ویژنی که اون لیدر داشته و یا داره. That one concept right there is $100 million. این مفهوم به تنهایی $100 میلیون میارزه. Because in the یعنی تو زندگی من آورده. past, I would always sell products. When in network marketing, whatever, even in financial services now, I tell stories or show people what can happen for them. میگه که الان تو نتورک مارکتینگ و یا الان که تو کار فایننس هستم، وقتی یک پیشنهادی رو دارم میدم، داستانهایی رو میگم برای افراد که نشون بده چه اتفاقی میتونه برای اونا بیفته. I create the vision. من به این شکل ویژن رو براشون خلق میکنم. Then they say, I want to be a part of that vision. و بعد اونها میگن که من میخوام بخش از اون ویژن باشم. And when you do that, you don't have to sell, you don't have to do anything else. You و وقتی تو اینجوری میری جلو، تو نیازی به فروش نداری. attract people. شما جذب میکنی آدما. Because they're buying into your vision. به خاطر اینکه اونا جذب ویژن تو میشن. That's it. That's it. Mike, man, thank you so much, man, for being on the podcast. This is well worth our wait with مرسی، ارزش زمانی که منتظر شدیم تا تو این جلسه تو شرکت بکنی داشت. our schedules coming together, man. I really appreciate it, and I appreciate you, man. Congratulations on everything you've done. دیگه ازت تشکر میکنم. مایک هم میگه منم به تبریک میگم بابت کاری که داری میکنی. Bro. Seriously, I mean, you know, I tell you something else, man. یه چیز دیگه هم بهت بگم. To do what you do is not easy. کاری که تو داری میکنی راحت نیست. So somebody to just pick up a mic and get in front of a camera and just start talking. Have you ever seen me do an Instagram live? یه بعضی شاید فکر کنن که یه میکروفون برداشتی هم داری صحبت میکنی پشت دوربین. تو تا حالا دیدی من یه لایو اینستاگرام داشته باشم؟ No. Or Facebook live? نه. یا فیسبوک لایو فیسبوک چی میگه؟ نه. I haven't done it. من چه انجام ندادم. Wow. Because I think it's probably difficult. میگه چرا؟ میگه به خاطر اینکه فکر میکنم سخته. And it's not saying I avoid difficult things. It's like منظورم نیست که من کارهای سخت و از زیرش در میرم، ولی man, that's like it's just like not natural. ولی طبیعی نیست، یعنی راحت نیست. بخاطر اینکه کاری که داره انجام میدی کار راحتی نیست. Now 100,000 on stage is great, but see you اگه 100,000 نفر اونجا باشن من روی استیج بخوام باشون صحبت کنم مشکلی نیست. made this natural for me. It was cool. But like و تو هم این جلسه رو برای من خیلی طبیعیش کردی و عالی بود. I would never it would be Were you apprehensive at all? میگه که برات راحت نبود این جلسه، سخت بود. about this? Yeah. Oh no. میگه نه. No, this is good. I was definitely I wanted to be a part of this. و من دوست داشتم که بخش از این باشم. Just because of what I can learn from you and just now I might think I might do Instagram. میگه به خاطر اینکه میتونم از تو چیزا یاد بگیرم تو این جلسه و از الان به بعد ممکنه من یه سری لایو اینستاگرامی انجام بدم. Yeah, I might have something to talk Let's about. go. You know what I'm saying? Absolutely. الان چیزایی هست که بخوام ازش صحبت کنم. ایده گرفتم. All right, but other than that, I've never done that before ولی غیر از اون هیچ وقت انجام ندادم. because I think it's difficult. من اینکه فکر میکنم سخته. And people who can do that and just pick the phone up and just start going, that's a talent. دیگه ولی آدمایی که میتونن این کارو بکنن به نظر من یک استعداد، واقعا یک حالت نبوغه. Yeah, I mean, I figure. talent, bro. I mean, That's a 100 talent, million is pretty difficult too. Yeah. So that's why we gonna hang out together. Hey, we're gonna do You something teach me, together. I'll teach you, brother. We're For gonna sure. do something together. Mike, thank you so much, man. Please close this out, man. There's somebody that maybe was where you were
before you became who you are today? اگه یکی جای تو هست قبل از اینی که به اینجایی که الان رسیدی اون زمان فکر کنم افراد زیاد هستن که اونجان الان You've always been Mike Sims, but you know there was probably a transformation that یه ترانسفورمیشن اونجا بوده، یه تغییراتی تو رخ داده. happened at some point in your life. So how would you put a bow on this interview and talk چجوری در واقع این مکالمه که با هم داشتیم و می‌خوایم تمومش بکنیم to that last و به اون آدمایی که جای شما هستن، جای شما مثلا 20 سال پیش 10 سال پیش هستن امروز بخوام بیان اینجا چی براشون داری به عنوان ختم کلام؟ person? Well, you know, a lot of times, especially in this social media world, you get caught up in what people are doing, what they're showing, and what you can see. میگه که تو دنیای امروز توی سوشال مدیا خیلی وقتا ما گیر میکنیم تو اینکه آدما چه فکری میکنن، چی میگن، چه جورین، چی نشون میدن. And I would, you know, that's not even me in my world. I probably wouldn't even have social media if it weren't for my businesses. Because میگه اگرچه من جزء آدمایی نیستم که زیاد تو سوشال مدیا اینا بخوام باشم و اینها، ولی I remember just getting started and there were things I didn't want people to see. من زمانی که شروع کرده بودم چیزای اونجا بود که نه تنها نمیخواستم رو سوشال مدیا شیر بکنم، اصلا نمیخواستم آدما بدونن. And so if you're that person now, تو اون آدمه هستی و تو اون جایگاه هستی امروز، remember a seed growing does not make a noise. بدون از من به یادگاری داشته باشین حرفو که یه دونه وقتی داره رشد میکنه سر و صدایی نداره. Creation is silent. خلق و کریشن در سکوت مطلقه. It's silent. If that tree falls or gets cut down, destruction is loud. اگه درختی قطع بشه یا بیفته زمین که در واقع اسمش تخریب هست، سر و صدای زیادی داره. So people can't see it right now, what you're creating, but just keep creating. اما تو رو نمیشناسن، نمیدونن کجایی، نمیدونن چیکار میکنی، به خاطر اینکه داری اون رشد اون دونه رو داری رقم میزنی. ادامه بده. Keep doing what you're doing. کاری که داری انجام میدی ادامه بده. Because it's happening, it's growing, you're growing. دیگه داره اتفاق میفته، داره رشد میکنه، تو داری رشد میکنی. So stay on it. Don't get caught up in social رو قضیه بمون و گول بیرون رو نخور، گول سوشال مدیا رو نخور، گول حرف بقیه نخور. media. Don't get caught up in the cars and the homes and the trips and the lifestyle. You stay on. گم نشو توی ماشین ها و خونه ها و لایف استایل های آدمای دیگه و اتفاقاتی که تو سوشال مدیا نشون میدن یا هر چیزی. تمرکز کن روی دونه ای که داری رشدش میدی. Your path, keep doing what you're doing. Do what you do, become better at what you do. کاری که داری انجام میدی انجام بده، بهتر شو تو کاری که داری انجام And میدی just stay consistent. و هر روز انجام بده. Stay consistent, stay diligent. Stay consistent, stay diligent. Diligent یعنی پر شور باش، پر تلاش باش، پر همت باش. And never quit. هیچ وقت کویت نکن. You can't stop somebody that won't quit. تو نمیتونی جلوی کسی رو که هیچ وقت کویت نمیکنه بگیری. You can't stop them. And then, of course, with all the tools that you have access to, و الان با همه اون ابزارهایی که بهش دسترسی داری، the internet has made it simple اینترنت همه چیز رو ساده کرده to become a millionaire. تو بتونی یک میلیونر بشی. I said simple, not easy. میگم سیمپل یعنی سادهش کرده، نمیگم راحتش کرده. ایزی نیست، سیمپل هست. مثل نتورک مارکتینگ که میگن it's simple but not easy. ساده است، قدم‌ها 1 2 3 4 ساده است ولی راحت نیست. Because it's not easy to stay consistent. دلیلش اینه که آسون نیست که تو هر روز کاری رو انجام بدی، تداوم داشته باشی. It's not easy to stay diligent. It's این آسون نیست که تو پرشور و پرهمت و پر انرژی کارت انجام بدی. not easy to stay focused. این آسون نیست که تو متمرکز بمونی. Because a lot of us are become victims of mass distraction. بخاطر اینکه خیلی از ماها قربونیه mass distraction، یعنی همه اون حواس پرتی‌هایی که اون بیرونه هست شدیم. And there are a lot of weapons of mass distraction that are A lot of weapons of mass distraction. ما توی انگلیسی weapons of mass در واقع destruction داریم و منظورشون سلاح‌های کشتار جمعیه. این کلمات رو عوض کرده خیلی قشنگ. weapons of mass distraction میگه سلاح‌هایی که به شکل خیلی دست جمعی حواس ما رو پرت میکنه. ما همه قربونی اینها شدیم و داریم میشیم. out there. And it used to be, when I got started in business, it used to be the TV. وقتی که من شروع کردم به تجارت، تلویزیون بود اون وسطه. We call it the electronic income reducer.
ما اسمشو گذاشته بودیم وسیله برقی درآمد کم کن. Mhm. The TV. Now it's our phones. Yeah. الان تلفن‌هامون این نقشو داره. They're at our fingertips. زیر انگشتمونه، راحت میتونیم بهش دسترسی داشته باشیم و حواسمون پرت بشه. You can get caught up on Instagram or Facebook and realize that you spent an hour or 2 hours just scrolling and now یه وقتایی میشه یکی 2 ساعت تو اینستاگرام یا فیسبوک گیر کردید، حواستون هم نیست، سرتون میاد بالا میبینید 2 ساعت زمانتون گذشته. you're on somebody that's been tagged, paged, and یکی تگتون میکنه، یکی شما اونو تگ میکنید که منشنتون میکنه، جواب اینو میدید، لایک اینو میبینید. this and this and this. That's fine when you get to a point where you're using it as a platform میگه این اوکی زمانی که شما به جایگاهی رسیدید که از این دارید به عنوان وسیله پول درآوردن استفاده میکنید، یعنی این کاراتون در راستای بیزنستون. for you to generate money. Right. But if you're not there yet, stop spending so much time, اگر اونجا نیستید لطفاً زمان خودتون رو به این شکل هدر ندید. becoming a victim of mass distraction. قربونی این وسایل حواس پرت جمعی Stay نشید. focused, keep متمرکز بمونید. creating in silent به خلق در سکوت ادامه بدید until you get to the point where now you can start to show people some of به جایی برسید که حالا میتونید به آدما نشون بدید the results that you're having. And then, of course, the lifestyle and those things نتایجتون رو و بعد البته بعد از اون لایف استایلتون رو. come. And remember, it all starts with personal growth and development. یادتون باشه همه چیز با رشد شخصی، با پرسونال دیولپمنت شروع میشه. Your philosophy, فلسفتون، because when your philosophy is right, your attitude is right, فلسفت درست باشه، نگرشت درست، you're going to attract every single person that you need. و شما در این لحظه هست که با فلسفه درست و نگرش درست همه آدمایی که شما نیاز دارید تو مسیر هدفتون رو جذب خواهید کرد That's going to help you with your goals. که به شما کمک کنه در راه رسیدن به هدفتون. Last thing I'll say is write the goals down. آخرین چیزی که خواهم گفت اینه که هدفاتون رو بنویسید. There's magic when pen hits the paper. جادوی اتفاق میفته وقتی خودکار یا نوک قلم در واقع کاغذ رو لمس میکنه، منظورش وقتی که مینویسیدش. Don't put them in your phone. Everybody got a memo pad and all that in your phone. گوشیتون نذاریدش، بنویسیدش جایی. Write it down, put it in front of you, put it on the mirror in front of you, همه جا بذارید تو خونه. in your car, all these different things, and see it every single day. هر روز ببینیدش جلو آینه، تو ماشینتون. Because people, they see the testimonial, they see the results, they don't see all the tests. And I remember when I got وقتی اینکه آدما همه اون روزهای قبل از رسیدن به اون اهداف و تستیمونی ها رو نمیبینن. I started years ago, I remember a funny story. یکی از داستانایی که سالها پیش وقتی کارم رو شروع کردم داستان خنده‌داریه، ولی بذارید بهتون بگم. I started my network marketing business with no نتورک مارکتینگ رو زمانی که شروع کردم هیچ پول نداشتم. یه آدم بی پول بودم. money. Got started, and I had this girl. We were starting to date یه دوست دختری داشتم. at the time, and she came over to my house, اومد خونمون. and she didn't know that the lights had not been paid for. نمیدونست که من پول قبض برق خونه رو نداده بودم. And so I had candles all around the house. و به خاطر اینکه برق نبود من شمع روشن کرده بودم. همه جای خونه پر از شمع بود. And she thought it was a romantic evening. و اون فکر کرد که ما یک زمان خیلی رمانتیکی رو قرار داشته باشیم یا She thought it was like, man, you're romantic and this and that. And I'm like, yeah. I forgot to put one in the restroom though. میگه زمانی که مجبور شد بره دستشویی She figured it out when she went to the bathroom. The light didn't work. اینجا متوجه شد که در واقع برق کار نمیکنه، لامپا کار نمیکنه. The light didn't work. And I told her, I said, من بهش گفتم صادقانه. this is where I am right now. من اینجام الان تو زندگی. This is where I am. Next month will be different. ماه بعد بهتر خواهد بود قطعا. I kept a positive attitude. من در واقع یک نگرش مثبت رو نگه داشتم و یک برخورد مثبت کردم. ماه بعد بهتر میشه. We laughed about it, and we're still friends now. یکم خندیدیم. هنوزم دوستیم با هم. در واقع از دوستان من هست، نه حالا مثل قبل، ولی دوستیم با هم. Acquaintances now, and she said, and because there will be people that come into your life that'll remember your brain is fertile. Anything you're allowed to plant into your brain
میگه که آدمایی تو زندگیتون میان که حرفایی میزنن که مثل دونه اونجا کاشته میشه و همیشه هست، یادتون It نمیاد. will grow, negative or positive. And مثبت یا منفی اونها رشد خواهند کرد و این مهمه که میگن ذهن ما مثل یک جایی که کشاورزی میمونه و حرفای آدما میتونه این شکلی اثر بذاره چون حرف اون شخص تو ذهنش مونده. she planted something in my head. اون چیزی تو کله من کاشت که She said, Mike, I know that you're going to be a multi-millionaire گفت مایک من میدونم تو یه روز یه مولتی میلیونر میشی because there is no one I know و اینکه دور و بر من هیچ کس نیست تو آدمایی که میشناسم مثل تو that is more ambitious, که بیشتر از تو رویا داشته باشه، has the people skills, مهارت داشته باشه and will attract the people around them that they need to go out and make it happen. و مثل تو بتونه آدمایی که دور و برش نیاز داره جذب کنه که بتونه با اونها بره کاری که میخواد انجام بده. And anytime I ever doubted it, I could just recall little things in my از زمانی که تو زندگیم شاید سختی پیش اومد شک کردم به چیزی این تو ذهنم اومده head that people sold into me along the way, and those things will happen for you if you attract those right. و اگر شما هم با این فلسفه درست و با این نگرش درست بدید این آدما میان تو زندگیتون و اون دونه ها رو تو ذهنتون میکنن که شما بتونید در نتیجه کاشته شدن همه اون دونه های درست تو مسیرتون برید جلو اون چیزی که میخواید برسید. People get in the right environments, get in the right rooms, با آدمای درست بچرخید، تو فضای درست باشید. watch the podcast. پادکست هایی که مثل اینو ببینید. I mean, I keep driving this home. If you watch the podcast by itself, he giving you it's something called $1 million worth of game. Isn't it a show somewhere? Yeah. You give him two. در واقع احتمالاً تبلیغات قبلا کرده دیوید که گفته آقا این پادکست رو بیاد ببینید که اگه این پادکست رو ببینید میلیونر میشید. تبلیغات در واقع این پادکستی که الان داریم میبینیم بوده. حالا خیلی با تیکه و کنایه داره صحبت میکنه، خیلی سخت فهمیدن که دقیقاً منظورش چیه. We'll call yours $1 billion worth of game. دیگه از این به بعد در واقع اسمشو میلیونر نمیذاریم، بیلیونر میذاریم. Because I've been on here now. Yes, sir. من که من اینجام دیگه الان اومدم. $1 billion worth of game. $1 billion worth of game. Yeah. یک بازی که میلیارد میارزه. Yo, Mike Sims, thank you so much. Man, listen, we can't close it out no better than that. میگه که مرسی مایک، بهتر از این نمیشد این جلسه رو تمامش Well, کرد. how can they find you? How can they چجوری آدمو میتونن پیدا کنن؟ Mike Sims Worldwide on روی اینستاگرام مایک سیمز ورلدواید. Instagram. yeah, Mike, can we put some links to like some investments that again, I'm heavily it's not even heavy. میگه میتونیم چند تا لینک سرمایه‌گذاری هم از کارهای تو بذاریم اونجا. میگه من به شکل سنگینی اومدم وسط و بعد میگه نه من کجا معلوم نیست به نسبت در واقع شاید سرمایه‌گذاری من اونقدرم نیست ولی Depending on what you're talking about, but I got some money in one of the investment vehicles. Yeah. And این در واقع اینستاگراماشون هست. پیشنهاد میکنم دوستانی که الان دارن ویدیو رو میبینن دنبال کنن. و میگه که من یه سرمایه‌گذاری کردم و الان 60,000 تا بالام توی جریان این ویدیو 60% گفت، احتمالاً 100,000 تا گذاشته بوده و 60%ش میشه 60,000 تا تو 1 ماه 2 ماه. and it's up like 60,000, like up 60,000. Yeah. So that's pretty cool right now. Yeah. Well, but depending on when you see this, it might be a whole lot more. But yeah. So can we? We'll create some links. Of course, legally, there are things that we have to do before someone. یه سری لینک‌های رو ما براتون ایجاد خواهیم کرد. البته قبلش باید برای اینکه همه چیز قانونی باشه یه سری چیزا رو با هم صحبت بکنیم. One says, let me talk to you. Things of that nature. We got to know صحبت بکنم بگم کی از مثلا تروریست نباشه. who you are, and you know you're not a member of a terrorist group or. Right. I'm joking, but not joking. من دارم شوخی میکنم ولی شوخی هم نمیکنم. You know, just that you're qualified and educated on. ولی خب جلساتی هست که باید بذاریم که شما در واقع یک رابطه کاری با شناخت باشه. On some investment vehicles that we have access to. But yeah, absolutely. There it is. شما میتونید در واقع از بعضی از این ماشین‌های سرمایه‌گذاری که من ایجاد کردم و شرکت من داره استفاده Look forward to doing some stuff with you, man. We haven't done anything together business-wise. We got to put something together. Right, and I don't like that. I don't like that we و اینجا میگن که با هم دیگه سه بیزنس‌های انجام بدیم. Yeah, I don't like it either, man. Yeah, let's like fix it. that. Let's do Listen, man, make sure you follow my brother Mike Sims Worldwide, and we can't close it out no better than that. Do me a favor, go get you some social proof, meaning I need you to go build something, save the receipts, then take that information, bring it back to your community, and teach your community how you did what you did. That is the only way our community. اینجا هم خیلی خلاصه لید با اگزمپل رو داره به این شکل میگه یه کارایی بکنید
تلاشی بکنید، نتیجه خلق بکنید و بیاد به جامعهتون، به دوستاتون، به گروهتون، به تیمتون بگید چجوری اون کار انجام دادید. این کاری که ما انجام میدیم تو گروه. Grows. All right, we are out of here. Mike, I appreciate Appreciate you, bro. it. Yep. What's going on, fam?